حتما خبر بود حتما باش چش دست در نکنه آزار قربونت خدا خدا خوبی دیگه بخشی یه خانم هدیه تو هم زراکان حالا بیایی زیاد نداشتن در خونش رو خود کردن خانم باید دختر 8 ساله باشون هر جایی هر زار رفته بید ایدیش هر بگه میگه خب اگه بدونید آوردی بله آیا هم بگی آورد شد سلام باش مفهوم مفهوم ممنون خیلی باران بودم تا مادم وی برگاهی از این طرح بیرون کردن خیلی راست شد خب بریم خانواده سلام منتظرته ممنون دست شما در نکنید دردنه در نکنه حاجی
رسیدی؟ قری؟ وای دست در نکنی خدا دست در نکنی حالا موزه بسید بهتا برای تو قربونه برم ما در خدمتتون بفرمایید تو بر بارونه یک کمک یه چیزی از ما خواستی نه داخل سلام سلامتی چه خبر مامورا رو من سپور جفتن بردن ما نه خونه بی کلیش که پیدا شد یه زن بیزای خدا را شد چند وقت تو کوهستان زندگی کنم یه چند وقت من بیام کجای کدوم کوی مقصر نبیریم ما هم امان تو بی بینندگان دکتر ما هم پیام دادن که مقدم داره دنبال تو میگرده ولی ما آدرسی از تو نداشتیم خونم تو را بده بنویس خب آدرس خونم بده نه جان خود شما آدم شما بر روی چشم تو بزرگ تو خانه دارم ما در خدمت شما هستیم بچت چند سالشی؟ توی شهر یه در درست
پرواز زنگ زد گفت یه بچه پیدا کرده می بری بسنه دیو وی میرو همینه؟ خوبی سلامتی دارا ندست جانو عزیزی سلامت بریم بسنه رو سومریز تا آفینی برام چی؟ بروس و بیمارستان خونیه بریم شما که خداوند شفا شدید سلامت بنده رسول شما رو به دار زیره وقتی چیزی داشت یا صحبتی زنگش زاگلی خانم پسند پیدا کرده تو مهندسی چه اجازه بساده یادی میخون تو مهندسی ها آره بارچی بالا پای خود یک نفر اول خود پول ادام می‌دونی بدید بستو؟ بیشتر می‌خوایی؟ چجوری؟ اینجوری؟ نمیتونم بکنم؟ سلام حسن خوبی؟ چه خبر؟ حالا بینندگان پیام میدم نگاه یه خود اینو یه خیرات تو ماشین به شما نمیدم بیان شما برای بعدی حسابش کنم داخل بیا حالا این پولا رو بگیریم دست خیلی زیاده دست نه اینا بگیریم اینا برای نه وقتی مردارم هرچی داشته بود یکی بشه بخیر نمیر داری چای بخیر دست دارم نکنم حالا خودتون هم وسیله چیزی
اجازه داشتین هم شما تماس بگیرید دادم زنگ بزنید و خبری که نه چی گفت فقط این خانواده کمش بود براش خوبه؟ اندازش بتدم یا چهار اوکی؟ اوکی شرمنده توی چند وقت که حسام بیام مثل تو بزنم اما فاطمه خانم یه مشکلی پیش اومد مریض و بید سلامتی هر دنبال شما گشتم با خدا توی پلاستیکه دست در نکنه ممنون باید آجی قرار بیاد اینجا قرار میره داریم بیا هم میرو اجل اومد خبر فکران با فکران تابعش نه یه خط گوشی نه خط گوشی باش ایجیدش باشی بس پیدا کردید حالا هم گفت اینا گناه دارن
عزیزم تعریف کن. نمیخواد زحمت بکشی. فیضا زندگی میکنه آره؟ چیزا بود نیازمندان به من گفت یک دایی پلاسی شب بدار رو دایی بده من یه روزیه میام سر به تو میزنم شما رو شبه تا بیا به تو بدم چون من اونجا آوردین تا اینجا این علامه برای تو این هم برای تو این هم برای تو برای با خدا حافظ با دار این حمزه شوهر فاطمه هم سنه پدرشماری نبرده دیگه انداخته اینا چه کار کنم خدا بزرگ من خدا درست میشه الان ما رو ارتبا کن با خدا من سو میشه هیچی ده بیا بیا یه پدرشماری شده بابا آتوستان گفتم یه پرشمایی نداریم آتوستان ماما جاست اینا رو بخون اینا رو بخون اینا رو بخون یالا سلام خوبی؟ اومده میگی واسه؟ خوبی؟ ناسا خوبی سلامتی ها خوبی سلامتی یالا خوبی سلامتی؟ شما پرونده داشتین به خبرنگارشون؟ پرونده ها نمیدونم کنید من ذات پرداخت میزان ازایی نب مورد 2 ماه به شما اعطا جدید 2 ماه به وقت موندید این میلیارد جریمه چی کاساکسیه جوته؟ Io come ci ho da prendere le prime rose. Na questa via. Bir atı sabiye bıraktım hayata baskı. Ne bileymiş. Ya onu ne? Bir at sabiye kabraymış.
ماکینه سلامت تو تا سلام دار بیا بود Arabaya tek şikayetlerim. Belki de diye ikonlar kavle karavanı. Ne ya ne duyuyor ya. Belki karavanı taşıyor. ممنون بشین شکستابی بکنی دست در نکنی اول قاسمت که برای این کلا برم ها نه یا حمله چند هم ده نومان خیلی طبیعی بردیان چند وقتی کنی؟ بردیان هم ذات من که